دوستان عزیز من، دوستانی که در کشور آزاد زندگی می کنید، صدای من را از ایران بشنوید. ایران سالهاست که برای رسیدن به آزادی و دموکراسی تلاش می کند. در این سالها 2 بار انقلاب کرده، ولی هنوز به خواسته های تاریخی خود دست نیافته است. کشوری که زمانی با شادی، موسیقی خیره کننده، ادبیات غنی و سلیقه‌های گوناگون اشباع شده بود، مهد فرهنگ با پس زمینه هماهنگ، مثل یک فرش ایرانی که در آن هر رشته، هر رنگ جزئی از یک نقش سترگ است که با هماهنگی و زیبایی بافته شده است. اما پس از آن به دلیل ظلم و ستم موجود، ایران به یک کشور خالی از شور زندگی پس رفت کرد و در پی آن سیل انقلاب خیابانی از هم گسیخت و غرق در محدودیت‌ها گردید. با وجود انتظار طولانی برای حاکمیت دموکراسی در کشور، جمهوری اسلامی جایگزین پادشاهی شد و در این ایدئولوژی جدید آینده‌ای امن و مطمئن وعده داده شد. در عوض دوره جدایی، شکنجه و ترس شروع شد. هر آنچه که زمانی گرانقدر بود، در سایه قوانین رژیم جدید نابود شد. نمایش‌ها، برنامه‌ها همه تحت نظر قرار گرفت. معلمانی جایگزین شدند تا مدرسه ها را در چهارچوب جامعه شناسی جدید قرار دهند. دانشجویان از تحصیل محروم شدند و فرصت تحصیلی برای زنان از بین رفت و سازمان های دانشجویی تعطیل شدند. دوستان عزیز، شما از دیکتاتوری و استبداد و فضای بسته فقط نامی شنیده اید، اما ما در ایران آن را با گوشت و پوست خود لمس می کنیم. با وجود ناامیدی‌ها، ایران هرگز تسلیم نمی شود. ایران مانند اخگری در آتش است، حتی وزش نسیم کوچکی آن را شعله‌ور می سازد. مخالفت با دولت نیازمند یکدلی است و وقتی به وجود آمد، نهضت زنده می ماند. اما بهاره، تو هرگز سازش را انتخاب نکردی. حتی طوفان نمیتواند اشتیاقی که تو همواره برای آزادی کشورت داشتی را نابود کند. تو همراه زندگیت را در راه مبارزه برای آزادی یافتی. تو در نهایت توانستی کسی را بیابی که در کنار تو بجنگد. هنگام ملاقات 2 قلب که برای یک دلیل مشترک و یک هدف ساخته شده اند، آتش شعله‌ور می شود. حاکمان اسلامی مردم را می ترسانند، زیرا می دانند که جوانان پویا و آرمانگرا هستند. می دانند که دانشجویان قدرتمندند، زیرا آنها اهداف تاریخی کشورشان آزادی و عدالت را دنبال می کنند. چرا سکوت؟ زمانی که خون دوستانشان، خانواده و اقوامشان در راستای حق انسانها برای آزادی بر زمین ریخته شده، زمانی که هموطنشان خاموش شده، دستگیر، تبعید یا ناپدید شده، آن هم به این دلیل که برای ارزش‌های انسانی فریاد زدند. محروم از همه چیز، فقط به این دلیل که تو به آزادی انسانها باور داری. در اینجا آزادی تنها برای دوستان این دولت معنا دارد. اینجا جمهوری اسلامی است.
این روش حکومتی آنهاست. مردمانی در جاهای مختلف دنیا هستند که کسانی که در مسیر سخت آزادی قدم برمی‌دارند را حمایت می‌کنند و اجازه نمی‌دهند فراموش شوند و با این کار مشعل امید را تا پیروزی نهایی روشن نگه می‌دارند. من آرزومندم که روزی مردم سرزمینم برای انتخاب سبک زندگی خود، بیان نظرات، انتقاد از مسئولان و مطالبه حقوق برابر نه از سر شجاعت فوق‌العاده بلکه آزادانه و جزء حقوق سلب نشدنی مردم سرزمینم باشد. بنابراین آرزو می کنم آخرین شخص در کشورم باشم که این جایزه را دریافت می کند. از شما تقاضا می کنم در قبال این خشونت‌ها، جنایت و سرکوب سکوت نکنید.